2 سال پیش دبی بودم. میدونید دیگه تو نوروز هرچی خواننده های ایرانی تو آمریکا و اروپا میان دبی، کنسرت دیگه، هتل فلان، هتل فلان، هتل 5 ستاره فلان، بلیتش جلو بنشینه 800 درهمه، 1000 درهمه. همون شب جمعه بود، یکی از دوستان زنگ زد گفت یه 300 تایی جوان خوشتیپ بازاری میان تو مرکز جماعت تبلیغ. تو کجاست؟ شارجه. شما یه افتخار نمیدید یه وقتی بدید؟ گفتم بله میریم. به همراهی که همراهم بودی که از دوستان زنگ زدن گفتن که ما میخواستیم بریم کنسرت، حالا من اسمش نمیگم، کنسرت فلانی تو هتل فلانی، 800 درهم، 1000 درهم. بعد ما گفتن که یک سخنرانی هم هست تو مرکز. خوب که دوستان زنگ زدن. این موبایل چقدر مبارکه ها، این موبایل برای SMS خلاف نیست ها. با یک زنگ تلفن یک دوست دلسوز حس اون عزیزمون بیدار شد، از غفلت در آمد، مسیر کنسرتش رو عوض کرد. آمدن اونجا تا ساعت 2 نصف شب با هم بودیم، از همدیگه سیر نشدیم. باور بکنید وقتی من نگاه میکردم تو این 300 تا شاید 30 تاش فقط چه بالای 50 بودن، بالای 45 بودن. همین سفر قبلی که دبی بودم یکی از دوستان تعریف میکرد، این داستان بشنوید. باید کمک بکنیم حس خوابیده رو بیدار کنیم، کمک هم دیگه. چرا پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده الدین النصیحه؟ دین یعنی چی؟ دین یعنی نصیحت. حالا این نصیحت سخنرانی باشه، خطبه روز جمعه باشه، کلاس درس باشه، هر چیزی باشه، یک صحنه تصادف، بعضی موقع یه خواب، یه کش خیلی زیاد، بعضی موقع یه خواب سبب بیداری انسان میشه، نه اینکه چشمش باز بشه از خواب بپره. سبب بیداری که راه بیفته. شما فکر میکنید کافیه که طرفو بیدار کنید؟ یه نفر بیدار شد، از خواب بیدارش کردید، خوابیده بیدارش کردید، ولی هیچ کاری نمیکنه. کافی است که آدم بازوی پهلوانی داشته باشه، قوی باشه؟ نه. خیلی انسان‌های سالم هستن، ولی من انسان‌هایی که پاشون از زانو قطع شده میدوید تو جاده بره سخنرانی گوش بده دیدم. افراد دیدم با موتور از کنار اون رفتن تو جاده، رفتن بیرون. یه روز میرفتیم کسه، یکی از روستای اطراف کهورستان، ماشین ما تویتا بود، یکی از دوستان آورده بود. سر جاده که رسیدیم دیدیم 2 نفر دارن میرن، یکی قدش کوتاهه، فکر کردیم که قزامه، یعنی همین بچه‌هاییست که حالا قدشون کوتاهه، مادرزاد اینطوری هن. بعد که رسیدیم مقابلشون دیدیم که از زانو پا نداره، چرم رو پاشه، با روی زانو داره راه میره که به مراسم ماهانه برسه. ما ترمز زدیم، یکی از برادرها پیاده شد که این که پاش قطعه بیاد جلو بنشینه. تا این برادر در باز کرد اون رفت بالای ماشین نشست. خدا وقتی به انسان همت بده این دل حرکت بکنه، با پای شلم حرکت میکنی به مراسم میری. Mm-hmm.